دوستای عزیز، روز یک شنبه هفته گذشته ما از طرف کلاب شو تمرین کردم. 8:30 بجه چیز کم 9 بود. طرف خانه می آمدم، دمی پل شینه تیر شده طرف خانه که می آمدم، سرک عمومی، دمی سلو تمرین کرده بودم. انرژی ما پروتین ما جور کرده اونمو را خورده می رفتم. دمی موترم ششته بودم که یک موتر 2000 رقم با رنگ سیاه دم رای ما قید کرد. پیشرویم استاد شد. 4 نفر با چیز روی خود پیچانده بودن با دستمالا تا شدن. در دستایشان سیخ و چاقو و این چیزا. دم روشنی موتر خود ما دیدمش. پیرانتنبانا در جانشان بود. وقتی که ما دیدم، ما اول فکر کردم که میماره قید کردن. ما گفتم حتما دزا است، چون افغانستان دزد در این وقت بسیار زیاد است. دزاست و اونا که 4 نفر تا شدن و به سمت ما حرکت کردن آمدن. دمی 3 متری ما یار زدم از اینمی داخل سیت، شیشم پایین بود. زدم 2 تایش کمی زدم افتاد و 2 تای دیگه ش مرمی خو آدم وشپرک میشه و حالت خدا نشان نده به هیچ کدامتان. اون 2-3 مرمی دیگه ما تا نخورد در جانشان فت شد. مرمی هم خلاص شد. ما تا شدم که تا شد مرخ چون قید کرده بود. ایسو شاخ همو چیز بود، بلوکای سرسرک بود. موتر ایسو رفته نمیتون و ایسو موتر ما قید کرد نمیتون. مجبور که تا شم و ما دست خالی کت مشت میزدم. اونا کت سیخ و کت چاقو مرا میزدن. 2 نفرشان و 2 نفر زخمی خود کش کده در موتر خود انداختن. دیگه در کلیم کت سیخ بسیار زدن و کت چاقو در دستم، در پایم، در این جایم، در این رویم زیاد زد. که وقتی کتشان مقاومت کردم دیگه کردم واسشان که سرم نکشید. اونا تو فکر کردن خون که در سر رویم زیاد آمد. اونا فکر کردن که حتما چشمای ازی کور شد و همون مقصد یا مطلب که داشتن حاصل کردن. فیضی اوگار شد بگریز که نم کسی نمی آمد، چون موترها تیر و بیر می شد و این وقت هیچ کس استاد نمی کنه موتر، چون شرایط خراب از کلگی می ترسه. دیگه باز اونا فرار کردن. ما در سر سرک بسیار ما گنگس شده بودم در کلیم که تا این که زده بودن. ششتم باز با یک دوستم زنگ زدم، او را خواستم با ما شفاخانه رفتم. ما این خبر فیسبوکی مطبوعاتی نساختم، چون افراد نشناختم. سر یک کس ناقیدا نمی کنم که هر کس بود بسیار یک آدم بی غیرت پست نامرد رزیل بود. این حملهش غیر انسانی و غیر جوان مردانه بود. به خاطر که اگر تو دشمنم بودی یا هر رقابت کتم داشتی یا هر مشکل کتم داشتی، بیا روبروی کتم گپ بزنی. این خود کار غیرت و مردانگی نیست که یک ورزشکار که در راه خود از جان خود خبر نه طرف خانه خود میره و تو با چند لچک او باش یک 20,000 یا 40,000 یا 50 یا 1 لک افغانی میتیش که برو ایره زخمی بساز یا ایره فلج بساز یا در ایجش کت کارد بزن یا کت مرمی بزن. این راه مردی و جوان مردی نیست. هر رقابت هر مشکلی که داری رو بروی ما بیا گپ بزن. احمد باشی محمود باشی، ما نشناختمت. خدا و راستی اگه بشناسمت که کی بودی خونو 2 تا را که زدم اگه اونا موجا مفت آدم موضوع پیدا میکردم که یاره کی روان کرده و یا کی بودن. خو تفنگچه آدم من نمیکشه، زخمی میکنن. ما در رویشان خود نخورد، در دلشان ماشیم در پاش در کجایش خورد افتاده. که بشناختم که کی بود، که همون طفل گواری تا مگه از پیشم زنده میمان، باز تو در روی ما بیادبی ما چیز میکردی. خب من نشناختم و سر کسی اعدام ندارم. خیر باشه، صبح نیست دیگه صبح حتما پیدا میشه. این نفرشان زدم که مرمی افتادن. خدا سرشان رحم کرد که مرمی ما خلاص شد. اگر نه 2 تا دیگه شان برتان که میزدم، ما ذره آدم در استرس میشه و خطا میشه و تفنگچه هدف نمیزنه، تفنگچه میپره. نشد. خیر باشه. هدفشان اینمی بود که ما را از ورزش بانن، از مسابقه بانن. این هدفشان نبود که موتر ما یا موبایلایم یا پیسه ما ببره، چون هیچ چیزم گم نشد. فقط هدفشان اینمی بود که ما را اوگار کنن. در سرم کت سیغ زدن، در اینجم کت چاقو چیز زدن. 1 هفته شد. زخمای مال خوب است، صحتم خوب، کم یک ذره گنگس هستم. 1 روز بیخی در شفاخانه بودم که گپ زدن نمیتونستم. در اینجا در جمجمه‌ام کت آیین که خورده بود. با دکترها گفتن که نباید گپ بزن، زیاد سر مغزش فشار نبیه.
خو خیر باشه، الحمدلله خوب هستم. هیچ قدرت غیر از قدرت الله مرا از ورزش و از این رایم که ادامه میتم یا میرم مانع شده نمیتونه. این بزدلای بی غیرتا خو هرگز، خو اگه مرد باشین یا عریفای ما باشین، نمیشناسم که عریف ورزشی ما هستین، دیگه کدام مشکل کتم دارین. خوب نفر شناخته نمیشه، حال تندور گرم است، هر کس نان خودم میزنه. امروز ما که تو یک دو گپ لفظی یا داود بزنم یا در فیسبوک جنجال بکنیم، از این میشه که یک دو سه تا دیگه غلط استفاده کنه، سو استفاده کنه، چون میگن که فیضی با فلانی گفتگوی کرده، باش در این وقت دشمن از این موقع استفاده کنه. دیگه کسا خب من نشناختم. خب بازم کوشش میکنیم پیدایش کنیم. امو نفرات طرف تو روبروی از امی بگرامی که تیر میشیم، ما طرف ارزان قیمت که میایم اینمو تو موترشان روبروی رفتم. هر کس که بود خود دو تایشان کت مرمی زدم و دو تای دیگهش با مرکت کار دو کت سیخ و این چیزا زد، چون من مرمی خلاص شد، دست خالی بودم. حالا الحمدلله جور هستم، زخمای ما جور است، خوب شدیم. ورزشکارا یگانه خوبی جان ما اینمی است که یک جای موگار که میشه یا پاره میشه در یک هفته زود جور میشه دیگه. خوب شد که بخیر گذشت. دوستا و علاقمندا، دوست وطنداران کلتان میگم که صحتم خوب است فعلا. تشویش نکنین، به می خاطر لایف آمدم و میتونین که با دوستا شریک بسازین تا کلگی بفهمم. وضعیت افغانستان بسیار خراب است، بسیار زیاد خراب است دیگه. خداوند رحم کنه سر کلگی. شکر از توجهتان، صحتم خوب است. فقط من نخواستم یاد سر یا این حمله را فیسبوکی مطبوعاتی بسازم، چون افراد یا کسایی را نشناختم. این دین روز بود یا پری روز در صفحات اجتماعی کدام دوست ما عکسای ما را نشر کرده بودن. بعد از اون مردم کلگی نشر کرد که دیشب سر فیضی حمله شد. دیگه دیشب نبود، شب یک شنبه بود. شب یک شنبه گذشته بود که یک موتر 2000 سیاه دمرای ما قید کرد در پل شینه. از طرف کلاب می آمدم نزدیکای بگرامی قید کردن و با سیخ و دنده و چاقو این چیزا در سر و رویم در کلیم در جایم زیاد زدن، در دستم هم زد، در پایم دیگه. دو تایشان که مرمی ما زدم اول و مرمی ما که خلاص شد، اونا دیگه با ما روگار کردن و زدن دیگه. نخواستم فیسبوکی بسازم، ولی دوستای ما که باز در دیشب در فیسبوک انداخت، خواستم یک لایف بیایم و صحتمندی و تمام جزئیات و جریان یا سر یا عمله را برتان بگویم دیگه. خداوند تمام این بی غیرتا و رزیلا را که به خاطر یک 20,000 افغانی یا 1 لک یا 1 میلیون تو یک جوان میخوای فلج بسازی، او را میخوای بزنی یا اوگارش بسازی یا کورش بسازی. او از خود فامیل داره، اولاد داره، پدر و مادر داره، زندگی داره. خداوند تباه و برباد کنه. خود نشناختم، اگه میشناختمتان مرمیم خلاص نمیشد که لاشتان دم سر سرک منداختم. خدا سر شما هم رحم کرد و سر ما هم رحم کرد دیگه. سر کسی ایدا نداریم، میتون از این گپ مردمای عام استفاده غلط کنه، چون میگه تندور گرم است، هر کس نان خودم میزنه. به خاطر از این که دو نفر بین خود جنگ میکنن، نفر سوم از این وقت استفاده میکنه. ولی نشنه هر کس که باشه، می کسی که اینمی رقیب من باشه، حریف من باشه، بی غیرت ترین آدم اینمی بود اگه اینمی کار هر کس کده باشه. از این کده که سر ناموس خود مردگوی کنه خوب است، نه این رقم از پشت سر حمله، این رقم رزالت، این رقم بی غیرتی کار مردان است. بیا اگه غیرت داری مرد سی رو بریم که معلوم که در قفس معلوم میکنی، در سر سرک معلوم میکنی، در رنگ معلوم میکنی که من لاش تپرتم که دندانای تا دلقت ببرم. خب غیرت نیستی، خب مردی نیست که یک مسکین بیچاره یک ورزشکار مانده و زل از کلب خود مبره، کل فامیلش منتظر است که از کلب میاد و تو یک 4 تا باش لچک به جانش تعقیبی روان میکنی و او را اوگار میسازی و سر از او یک دم حمله میکنی. خب غیرت نیست ولی اگر رای مردی باشه. حیف نام مرد که شما سرطان نام مرد مانده شده. تشکر از توجهتان، بخیر و با عزت باشین. جور تیار هستم فعلا دیگه. از هدف ما بر نمیگردیم، بازم مسابقه میکنم، بازم در میدان میرم، زحمت میکشم و سر کسی هم خبر نیستم و سر کسی اعدام نمیکنم که کی بود
نشناختم یا دیده باشم و شک داشته باشم. هر کی بود یک بیغیرت، هر کس که بود دیگه. خدا من بشرمانش، بشناسمش، باز ما یار زنده و صحبت باقی دیگه. بخیر با عزت باشین. شب و روزتان خوش.